با ادامه همین لکچر چهارم قسمی که ما در ویدیو پیشتر کانکشن استابلیش کردیم، تالی کانکشن تست هم نکردیم و رن هم نکردیم. در ویدیو انشالله ایرا تست هم میکنیم و رن میکنیم و کوشش میکنیم که دیتا را فچ کنیم با استفاده از همین پیدیو PHP دیتا آبجکتس. خب قسمی گفتیم به این طریقه ما میتونیم یک کانکشن انستنس PDO را جور کنیم which is basically as if we are creating an object of a PDO class. PDO یک کلاسی است already در PHP برای ما مهیا شده. ما یک آبجکت از این کلاس جور کردیم which will basically return a connection. connection رو با چی ریترن میکنه؟ DCN که پاس کردیم، یوزر و پاسورد which reflects to the server, host, user, password and database. با استفاده از همین credential connection برای ما establish میکنه. And now we can use this PDO instance or PDO connection to query our database and use our database. خب حالا اگر فرضاً ما میخوایم که یک database query کنم but before that ما میخوایم که یک بار چک کنیم که کانکشن ما استابلیش است یا نیست و اگر نبود چی ایرا ما هندل کنیم. شما اکسپشن هندلینگ خواندین، مطلب وقتی که میخوایم که یک کد ما ایرر پون باشه یا ما میگیم که امکان داره یک اکسپشن یا ایرر بیا، ما او را هندل میکنیم توسط ترای کچ بلاک. ما به همین خاطر این کد خود یک ترای کچ بلاک بسته میکنم. از اینجا DNSN و کانکشن که استابلیش میشه در یک try block را میگیرم and I'll close this try block down here. اینجا بسته میکنیم و اینجا ما catch blockش هم جور میکنم. درست است؟ به این ترتیب here I can just write any generic exception class or I can specifically write the PDO exception class تاکه ما exception PDO را مشخصا get کنم. اگر مشخصا PDO exception را شما get میکنین then you can write PDO exception and then an instance of that suppose $e. درست است؟ و اگر فرضاً احیانا exception میاد then I can just equate out به شکل که $e which is an object and then یک متد دیگه است به نام get message. get message will give me the error of that object. هر اکسپشنی که true شده است سی کچ بلاک دی object کچ میکنه و اینجا از object ما توسط get message method او را get میکنیم. as I said این کورش سینتکس object oriented PHP است که ما پیشتر در کلاس های پیشتر دیدیم که یک متد یک object را در PHP به شکل ما کار میکردیم. خب حالا میایم اگه فایل ما رن کنیم let's see if it has an error what will it say, if doesn't has an error what will it say. ما این فایل رن میکنیم. درست است؟ ما اگه بیایم localhost پورت نمبری که ما برش دادیم 8081 است and then نام پروژکت ما online lectures بود. there I have created a folder با نام PDO and then if I get in there index پیج برای ما باز میشه. درست است؟ ما فقط اینی پات فالو کردم در داخل project online class PDO and then within here index.php همین پیجی که ما باز داریم اینجا همون برای ما اینجا لود شد. if you see here I don't have any error. هیچ error وجود نداره which basically means that the connection has established. اگر error وجود می داشت فرضاً ما میایم اینجا یک اشتباهی میکنم یک جای let me refresh it then you will definitely see an error. یک error شما میبینین. درست است؟ چی میگه؟ no such host is known. و این error از کجا برای ما میگه؟ از همین try catch بلاکی که ما گرفتیم. درست است؟ و اگر ما درست میکنیم سیو میکنیم and refresh میکنیم ما هیچ error نمیبینیم. it means that the connection has established. connection جور شده است and I can use this instance to query the database. درست است؟ خب وقتی که ما دیتابیس کوئری میکنیم همون طریقه چیزی که ما استفاده میکردیم ما یک کوئری رو نوشته میکردیم. درست است؟ فرضاً من یک سیمپل کوئری نوشته میکنم that is select query is equal to فرضاً من نوشته میکنم که select static from and نام دیتابیس تیبل ما چی بود؟ student registration.
میخوایم کل ریکارد ها را از اینجا بگیرم. select static from student registration به ترتیب. حالا این کوئری را که ما رن میکنیم ما اینجا در پیدیو دو متد داریم، یکیش query method است و دیگهش هم prepared statement method است which is most secure in the way that we should use. But as I said در این لکچر اولی پیدیو ما زیاد ادوانس نمیریم، فقط به شکل نهایت ساده از query method استفاده میکنیم which is not recommended if we are passing any values to the query. اگر ما در query کدام value پاس میکنیم یا کدام دیتا را از اینپوت میگیریم ما نباید از query method استفاده کنیم. it is not secure و پیدیو را ما به خاطر سکیوریتیش استفاده میکنیم. but for now مطلب این هم یک طریقه است هم شما ببینین و با این قسم کوئری ها this is just fine. وقتی که ما با کوئری کدام اینپوت پاس نمی کنیم فقط یک کوئری پلان رن میکنیم then this will work fine. درست است، کدام مشکلی کلانی نداره. خب با استفاده کوئری متد قسمی که ما گفتم using the query method ما چطور میتونیم این کوئری را بالای کانکشن رن کنیم و دیتا خود بگیریم. اینجا ما حالی از اینستنس پیدیو یا کانکشن پیدیو را که جور کردیم ما بالای از او این کوئری رن کرده میتونیم توسط کوئری متد همی کلاس ما، همی آبجکت ما. در از که ما بگویم که کانکشنی که ما جور کردیم در پیدیو کان وجود داره. من نوشته میکنم پیدیو کان and then there is a method in here با نام query. قسمی که در آبجکت ما یک متد جور میکنیم در آبجکت اورینتد query and then we pass a query to it. ما برای چی میکنیم؟ یک query را پاس میکنیم. query را که ما نوشته کردیم چی است؟ در $of select query ما ذخیره کردیم. That's it. این چی میکنه؟ پیدیو کان اینستنس پیدیو ماست که کانکشن استابلیش کرده. این یک متد داره با نام query. وقتی که ما با این متد یک query را پاس میکنیم این query را رن میکنه و برای ما چی را ریترن میکنه؟ هر ریزلتی که از این میآید او ریزلت ما در یک وریبل ذخیره میکنیم that is our statement or the return statement stmt. this is just a variable, you can give it any name. درست است. این کوئری که رن میشه البته از اون تیبل کل دیتا سلکت میشه و برای ما دی وریبل انداخته میشه. از این وریبل ما میتونم که دیتا را بگیرم و اینجا ایکو اوت کنم. درست است. اینجا ما نشان بدم. مگر اوجا امکان داره که مختلف چی باشن؟ ریکارد ها باشن. درست است. به خاطر که از این خاطر ما این نام stmt دارم statement. if you see there are 3 records این میتونه 150 10 15 ریکارد باشه. کل از یا سلکت شده دی وریبل برای ما میآید. حالا ما یک ریکارد از این وریبل stmt سلکت میکنم و در یک وریبل دیگه میندازم تا که از اون او را پرینت کرده بتونم. این کارش تو میکنیم. من میگم تا وقتی که در stmt ریکارد است تا او وقت برای ما یک ریکارد گرفته باش و یک وریبل انداخته باش. همین کار ما میکنیم توسط یک وایل لوپ. وایل تا وقتی که $of stmt ما همین استیتمنت ما که کل ریکارد دیگه وجود داره از این ریکارد فچ کرده میتونستیم. there is a method called fetch. fetch method چی میکنه؟ یک ریکارد از فچ میکنه. تا او وقت او ریکارد برای ما یک وریبل با نام رو انداخته باش. that's what it means. درست است. هدف از چی است که در استیتمنت زیاد ریکارد وجود داره از یک قدر زیاد امکان داره داشته باشه. فچ متد چی میکنه؟ در یک وقت یک رو را یا یک ریکارد از استیتمنت میگیره و برای ما دی رو وریبل میندازه. باز که رن میشه باز دیگر ریکارد میگیره تا که چی شوه؟ مکمل شوه. تا که فچ متد برای ما دیگر ریکارد ریترن کرده نتونه کل ریکارد برای ما ریترن شوه. دی رو وریبل ما او را میندازیم. درست است. حالا یک سوال در رو وریبل که ریکارد برای ما میآید از استیتمنت بر کدام شکل بیاید؟ در شکل آبجکت بیاید؟ در شکل یک اسوسییتیو وری بیاید؟ در کدام شکل بیاید؟ ما مختلف فچ مودا داریم. در نوت براتون ما اینجا جای با جای کردیم که بعداً درباره زو گپ میزنیم. یک مودی که شما به زیاد بلد هستین معمولا با شکل آبجکت یا اسوسییتیو وری ما استفاده میکنیم. مطلب از این دو مود هر یکش که خواستین استفاده کرده میتونید. دیگه مودا موجود دارن مگر زیاد قابل استفاده نیستن. فرضاً اگر ما بگویم که با شکل یک اسوسییتیو وری میخوایم استفاده کنم دن با این فچ متد ما باید ریترن تایپش اینجا بگویم که در کدام شکل یک ریکارد برای ما کی ریترن میکنه، در کدام شکل ریترن کنه و در رو برای ما انداخته باشه. اینجا ما ایرا با این شکل میگم که اگر بخوایم که فرضاً به شکل اسوسییتیو وری باشه then we'll say that there should be period و یک static value است. static value ما در کلاس ها یک قسم استفاده میکردیم اگر یادتان باشه.
ما پاس میکنیم که پیدیو فچ وی کیس سنسیتیو است، به همین شکل ما باید نوشته کنیم فچ اندرسکور اسوسییتیو ASSOC. درست است؟ منظور از این چی است که به شکل اسوسییتیو ایره یک ریکارد از استیتمنت فچ کنیم و به این رو بتیم. حالی این رو وریبل ما چی است؟ یک اسوسییتیو ایره است و از یک اسوسییتیو ایره ما چطور ریکارد گرفته میتونیم ایوال نوده. درست است؟ خب حالی اینجا ما میتونم که ریکارد از این رو بگیرم و اینجا پرینت کنم. that is if I equate out dollar of row و چون گفتیم اسوسییتیو ایره است هر یک کالم این تیبل ما حالی یک کی است به خاطر دیسپلی کردن. فرضاً میخوایم ایدیا را نشان بدم so I can just say std سیو میکنم. این را ببینید و اگر بیایم این پیج خود را ریلود کنم then you will see all the IDs. اینجا فقط 3 تا ID وجود داره 1 2 3 and that is 1 2 3. فرضاً اگر بخوایم که یک پشت دیگه بیایم then I'll just echo out an BR statement BR save and refresh به شکل. نام را اگر فرضاً بخوایم پرینت کنیم I can again write echo and I want to show the names from dollar of row std نام کالم ما هر چیزی که بود اینجا شما ایده میتونین std name است std name سیو میکنیم و ایره ریفرش میکنیم you will see all the names. درست است؟ بعد اگر بخوایم که را به یک شکل خوبتر در یک تیبل جابجا کنم این دیگه فرمت دادنش مربوط شما میشه که فرضاً هر قسم که شما خوش داشتین این را فرمت کنید. فرضاً من یک تیبل جور میکنم و در بین تیبل میخوایم یا را نشان بدم so I'll just get out of the PHP block. از PHP block میبرایم اینجا اولا یک تیبل جور میکنم و برای یک کمی فرمت میتونم that is width should be about 80% and alignment should be central. اینجا یک TR جور میکنیم یک رو و در داخل رو فرضاً میخوایم تیبل هیدینگ را بگیرم TH copy and I'll paste it. خب فرضاً اولش میگم که ID است دوم نیم است سوم فادر نیم است و بازم فون نمبر یکی دیگه شنبری جندر است و بعد از این رو یک روی دیگه را میخوایم داشته باشیم TR و در داخلش یک TD را میگیرم. حالا ریکارد میخوایم که چی کنیم از اینجا دیسپلی کنیم. درست است؟ در ای داخل ای وایل لوپ ما ای کویری و چیزها را میجا میمانم ای وایل لوپ از اینجا میکشم کنترل X اینجا فقط چیزی وجود نداره فقط کد کانکشن ما مان و کویری ما مان در اینجا. درست است؟ اینجا میایم میخوایم اینی روی ما تکرار شوه برای هر ریکارد ای عنوان کی است هیدینگ کی است ای ثابت بانه ای رو تکرار شوه. اینجا ما یک بلاک PHP را برای جور میکنم و اینجا پیست میکنم همون کد خودم. درست است؟ حالا میگم که ای رو را تکرار کنم قوس بندی لوپ کی است بعد از این رو ما بسته میکنم. اینجا باز یک بلاک PHP را جور میکنم ما قوسی از او را اینجا بسته میکنیم. درست است؟ حالا هر چند ریکارد که بود اینجا اگر شما ببینین همون قدر بار اینجا ای رو تکرار میشه. حالا بریزی تیبل اگر ما بارder بتم then you can see it. Let me give it a border of 1 save and refresh. You will have 3 rows. درست است؟ خب حالا در داخل از این هر یک ما میتونم که PHP بلاک کریت کنم و اینجا ما ایکو آوت کنم به همون شکلی که دیتا را ما ریکارد ما در کجا وجود داره در رو وریبل ایمتی اسپیس اگر ما پاک کنیم یک کمی خوبتر معلوم شود. درست است؟ از اینجا ما میتونم بگیرم که dollar of row and then std id و همین رو را من ببینید سیو میکنم ریفرش میکنم you will see all the IDs. اگر نیم فرضاً میخوایم نشان بدم امیر را کاپی میکنم و پوینتر پیست میکنم و اینجا فقط تبدیل میکنم std name save and refresh. You will see all the names father name and phone number هم همه قسم ما جور میکنیم std
if name نظر به نام کالم ما باید که std if name باشه. yes it is. and the next one is std phone and the last one is std gender. Save and refresh. This is how you fetch the data using the PDO, and this is how you establish a connection using PDO with MySQL database. درست است. خب این فقط یک introductory کلاس بود. من در کلاس بعدی بازم کوشش میکنم که از سر براتون کانکشن جور میکنم و از سرمی کلی آپشن ها و طریق هایی که هستن. این فقط کوئری میتد بود، سر پرپیر استیتمنت میتد هم گپ میزنیم، سر دیگه فچ مود هم گپ میزنیم و بازی کلاس هم براتون ریوند میکنم و ادامه میدیم. شما تا وقت فقط سرمی بیسیک پیدیو یک کمی پرکتیس تان بکنین و پرکتیس زیادتان باید سر PHP آبجکت اورینتد باشه، به خاطر که این کد بعدا ما آبجکت اورینتد میکنیم، در چند فایل دیواید میکنیم تا که اوجا کنفیوژن نباشه که کدام فایل چی کار انجام میده. کانسپت آبجکت و کانسپت اینهریتنس و کانسپت متد و این چیزا در آبجکت اورینتد باید براتون بسیار واضح باشه. درست است. از I said again شما فقط این بیسیک پرکتیس کنین، DSA جور کنین، کانکشن استابلیش کنین و یک سیمپل کوئری نه قسم ران کنین to select the data. وی design in all the table in all that مربوط شما میشه که با کدام شکلی را دیسپلی میکنین. and we'll see in the next class with further details.